استخدام کردن که بیان اینجا کارامو بکنن. کارگر شماره 1 نه النا. کارگر شماره 2 بله. کارگر شماره 2 داره. اصلا همه رسیدن. من یه اینجا واسه اینجا میز بار گرفتم. بعد میز باره چون خیلی چسقال و کوچکه صدای حیوونه و اینجا صدای حیوانات در حال گذر داریم. این گاوشون هستن. گوسفند. حالا anyway ما اینجا یه ده بار داریم. خیلی دوستان بیمزن. خیلی خفه. آره رو میخوایم خودمون درست کنیم. من که خیلی چیز ساده ایه. اینجوریه و ما میتونیم از پسش بر بیایم. من گفتید چرا؟ چون من تخته رو درست کردم و پسش بر اومدم. بذارید کمک. کارگرای شماره 1 و 2. عمله‌های گرامی. اگه اینو دستور ساخت نداشته باشن چی؟ چه غلطی باید بکنیم؟ ریتای بنا یا جعبه ابزار نمیخواد بخواه که هر چیزی که میخوایم این تو هست. آره که الان مغزش برو یا شدم میخواد. الان این خیلی بی شما هست. ما نمیتونیم. آیا ما میتونیم؟ بگه اول دستور کارشو بکنم. ما نمیتونیم. خب بگیرش قیمه. مرسی عشق. از زمینم بگی. من برای دلم تو کارگرانی توضیح بدم. خب بچه ها ساده است. بچه ساده است. فوق بنگرید. کاری نداره دستم تموم. واقعا؟ آره بابا چی؟ خب پیش شما راه شد گندش کرد. گوه میخوره. من میدونم نمیتونه درست کنه. گوه اضافه میخوره. سر چی شد؟ سر چی؟ سر اگه النا تونستی رو درست کنه من واسش 5 دقیقه روی باره استریپ میکنم. اگه نتونستم تو میکنی. میرفتیم دیگه. اوکی. النا رفتش همش. آقا ما دیدیم که نمیتونیم خودمون درست کنیم و النا داشت گوه اضافه میخورد. یعنی در توانش نبود اون درست کنه. زرجان یکی بیاد درستشون کنه. الان 3 تاشو با هم دیگه درست میکنه و ایشون و بره روی بار آشپزخونه و واسه اون برقصه. بعد نگاه کن بس کردیم بعد دیدم اینجاش اینجوری شکسته اصلا خیلی غم گرفت دیگه. گفت اگه میخوای برگردونی باید کدشو باز کنی دوباره تحویل بدی تا یکی دیگه برات بفرستیم. گفتم ولش کن دیگه اینجاشو یه چرتی میزنم معلوم نشه. اینم که باره شد ببینم خیلی کوچولو موچولو باشه ولی چیز خوب و گنده و به درد بخوریه. و اینم کمد شد. همه چی اینجا یه مشکلی داشت. کمد آینه داره الان آینه‌اش افتاده. آینه اینم افتاده بود. الان قراره اینم چسب بزنه دیگه. واقعا اوضاع خیلی فیته. انقدر میپیچونید خرابه دیگه پیچ نخورید خراب. اینو بذار همین جلو. این که در شرایط سخت ماسکم گذاشته برای النا هم زدم. خوبه؟ نه قشه
all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. بچه این حساب کتاب محصول یه حساب اینجا داریم علم خانم همه حساب کتاب های حرفه ای علمه کرده 1000 تا مثلا داری یا نداری بیشتر؟ بیشتر ندارم. نداره رول سرخون کنم آی رول سرخون کنم رول سرخون کنم آی رول سرخون کنم رول بدم گل بده رول بدی گل بدیم خیلی بده این خریدم از فهمیدم چه چیز آشغالیه اصلا نمیشه میخوام برم ببریم با خودت ایران یعنی بدن نریم